سلام دوستان، تو این ویدیو اومدم که بهتون یه فانکشنی که خودم نوشتم و حالا بیایم با هم دوباره بنویسیمش. توی پایتون چند تا فانکشن داریم برای پیدا کردن ایندکس یه چیزی، توی حالا لیست، یه استرینگ و اینجور چیزه. مثلا یکیش مثلا میتونم بیام بگم که یه ولیو دارم مثلا مساوی تست، یه استرینگ مثلا توش 1 2 3 4 مثلا 1 2 5 1 نقطه 1 4 1 1 3 مثلا. مثلا میخوام ایندکس 1 رو گیر بیارم، میتونم بیام بگم که پرینت کن چی و تست یا دو جور میشه پیداش کرد. همیشه با فایند بگی ایندکس چیه، مثلا بگی نقطه نقطه، هم با فانکشن ایندکس با دوتاشون هم میشه. فرقشون اینه که اگر فایند چیزی گیر نیاره مینویسه -1، ایندکس چیزی گیر نیاره ارور میده. مثلا ببینید الان دوتاشون یه جواب دارن 4 4 درسته، ولی مثلا اگر بیام یه چیزی بگم که تو اصلا اینجا نباشه، مثلا دوتاشون هم کنم 6 اجرا کنم، اون نویسه -1 ولی این ارور میده، کد بسته میشه. بس از فایند استفاده کردن بهتره. حالا میشه چیزی هم کرد، یه دونه فایند داریم حالا جز ایندکس رو میتونیم برگردونیم ولی چیزشون رو برگردون. خب یه دونه دیگه هم داریم اسمش اس دات دیفاینده، ریفایند آر فایند ریورس فایند میشه. یعنی میاد این از آخر به اول نگاه میکنه که اولی مثلا میگیم اولین نقطه که از آخر دیدی بهمون بگو، میشه آخرین نقطه. حالا من میخواستم بیام یه فانکشن بنویسم، مثلا اینم بکنیم نقطه واسه یه نقطه دیگه هم اضافه کنم، نقطه 4 شون اینا به اولی که میرسن دیگه بریک میکنن، بسته میشه. آخریه از آخر میاد به سمت اول، اولین چیزی که میبینه برمیاد میزنه 8. خب این از این. حالا من میخوام بیام یه کدی بنویسم، حالا احتمالاً توی پایتون احتمال خیلی زیاد همچین فانکشنی هست، ولی حالا من میخوام بیام خودم بنویسم که بیاد کلیت اون چیزی که بهش میگم برگردونه. مثلا شاید توی این استرینگ 3 تا 4 تا باشه، بیاد به ازای هر چند تا که هست بیاد یه لیست درست کنه، ایندکس همشون رو بریزه توش. مثلا میگه تو این ایندکس داری، تو ایندکس مثلا 4 5 تا نقطه هست، میام میگم این نقطه ها رو گیر بیار، همه نقطه ها رو بیاد ایندکسشون رو گیر بیاره بریزه برام تو لیست. اینو میخوایم بنویسیم. خب مثلا میگم یه فانکشن می‌نویسم، اینجا می‌نویسم اسمشو all index، اسم فانکشن اون all index. میاد چی میگیره؟ میاد یه ولیو میگیره، حالا میتونه لیست باشه هر چیزی باشه. بعدم میاد یه دونه اتکمون مساوی همون چیزی که دنبالش، مثلا اتکر میتونم بگم مثلا نقطه است تو هر لیست یا استرینگ، ولیو هم اون لیستیه یا استرینگی که میخوایم بهش بدیم. عددم میشه داد. بعد البته عدد بعد یه لیست باشه یا استرینگ، همون میشه. میام مینویسم یه لیست میگیرم، میام میگم که مثلا لیست of attacks، کاش بکنمش objects ولی مهم نیست، یه لیسته. بعد میگم به ازای هر objectی که حالا مثلا objectی که درون اون ولیویی که یارو بهت میده هست، شاید میتونه لیست باشه شاید میتونه استرینگ باشه، بازم میگم هر وقت اگر object، چون که هر دفعه میره توش میره بعدی دیگه، هی داره توشو چک میکنه، میره بعدی مثلا رو ایندکس 0 دفعه بعدی میره روی 1 2 3 تا برسه به آخرش. اگر آبجکت مساوی با اتک بود، اون چیزی که کاربر خواست بود، مثلا مساوی با نقطه بود، هر چیزی که بود کاربر میتونه بگه بیا لیست. بعد بیام اینجا یه ایندکس هم بهش توضیح بدم، یه ایندکس هم داریم که مساوی 0. بیا اینجا لیست آف اتکس رو دات اپند کن، بگیرش آبجکت رو هر چیزی که هست الان. بعد ایندکس رو به علاوه مساوی 1 کن که بره ایندکس بعد. ایندکس ها رو میخوایم سیف کنیم دیگه، البته نباید آبجکت رو سیف کنه، این باید ایندکس رو سیف کنه. این باید ایندکس رو سیف کنه، ما ایندکسش رو میخوایم. اگر هم چیزی پیدا نکردی فقط چیزو به علاوه 1 کن، ایندکس رو به علاوه مساوی
علاوه مساوی 1. ممکنه چیزی نباشه، نمیشه که ایندکس روش بمونه، بعد بره ایندکس بالا. بعد این از این درسته. خب این الان باید در آخرم بیاد چیکار کنه؟ میتونم بگم پرینت کنه، ریترن هم میتونم بگم بکنه. ریترن کن لیست آف اتکس. دو جورش میشه کرد، یا بیام میگم ریترنش کنه، یا مثلا بیام میگم به ازای هر چیزی که توش بریزه بیرون. ولی خب اینجوری ریترن کردن بهتره. الان مثلا میام یه دونه تست درست میکنم، تست مساوی یه استرینگ. الان روی بقیه چیزام رو لیست نام تستش کنم. مثلا این دفعه چی رو میخوایم بیاریم؟ مثلا ایندکس ویرگولا رو مثلا 1 2 1 2 3 4 5 ویرگول 6 7 ویرگول مثلا 0 1 1 ویرگول 2 3. خب مثلا این بعد میگم یه x دارم، چون که ریترن دیگه پرینت نیست، بعد یه جوری پرینتش کنم. البته اینجوری هم میتونم بنویسم، میگم پرینت کن آل ایندکس مثلا تستو توش بیا چیو بگیر، بیا توش ویرگولا رو بگیر، اما ویرگول. بعد رانش که بکنم 5 10 11 12 16 18 ببینیم داره کار میکنه. اولی باید 5 باشه، اون پایین که نوشته اولی ایندکس 5. بذار ببینیم 1 2 3 4 نه بخشید 0 1 2 3 4 5 درسته. بعدی 10 6 7 8 9 10 11 12 این سه تا هم درسته. این 14 15 16 درسته. 17 18 درست داره کار میکنه. الان بیایید روی لیستم درستش کنیم، پرینت کن. البته بعد یه لیستم درست کنیم، مثلا میگم لیست آف کاراکترز مساوی یه لیستی که توش 1 ویرگول توش ویرگول. بذار همینو کپی کنیم دیگه، حوصله ندارم از اول بنویسمش. تنبلی بسیار کجا تنبلی بسیار زیاد. کنترل سی وی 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 مثلا خیلی زیاد شده. دوباره که اینا پرینت میکنیم روی لیست آف کاراکتر. به اون کاری نداریم. بذار اصلا اینو چیزش کنم، کلیرش کن، یه بار دیگه رانش کنیم که اون دیگه اجرا نشه. اینا برای این فقط 0 1 پیداش کرد، 0 1 2 3 پیداش کرده، 4 5 6 7 8 9 داره درست کار میکنه. این هم داره درست کار میکنه. الان عموما داره از اول به آخر چیز میکنه. حالا میتونم بیام براش بنویسم اگه منفی 1 گذاشت بیاد از آخر بنویسه، که البته نمیخواد. چرا باید بیاد از آخر بنویسه؟ اول تا آخر که باید کلشو برگردونه. ولی میتونیم بنویسیمش، کاری نداره. میتونم بیام اینجا بگم که مثلا اسپید، نمیدونم الان کلمه یادم نمیاد، که دیفالت مساوی یکیه که اگه چیزی هم نداد مواجه به ارور نشه. اگه چیزی نگفت یه دونه بره جلو، هر وقت خودش خواست بیاد منفی 1 کنه. یعنی میگم به ازای هر چیزی که اینجاست اسپید آره. یعنی الان دیفالت چیزه، اگر هیچی بهش ندم هم اجرا میشه. ولی میتونم بیام برعکسش کنم، بیام همینجا یه ویرگول بذارم، منفی 1 بهش بدم. اینا 0 2 4. البته چون اینوری داره ایندکس رو برمیگردونه فکر کنم اینجوری شه. اینا 0 2 4 6. اینو میشه یه ذره بهترش هم کرد. اینو باید شرط هم براش بذاریم. اونم بیام بگم که اگر اسپید خب بذار اینجا بیام شرط رو اعمال کنیم، چون که ایندکس از 0 داره بازم کار میکنه. میگم که if ایندکس مساوی با نه ایندکس نه اسپید مساوی با 1 بود، مساوی با 1 بود، که بیا این کارو بکن. الیف در اگر اگر اسپید
مساوی با -1 بود، این باید بیاد چیکار کنه؟ این باید بیاد ایندکس رو مساوی کنه با لن ولیو. باید بیاد مساویشه با لن ولیو. خب بیا اینجوری کن. اگر اینجا باید همین شرط رو بنویسیم اسپید مساوی با 1 بود به اضافه مساوی 1ش کن. به اضافه مساوی 1ش کنه. الیف اسپید مساوی با موسم رفت. اگر اسپید با مساوی با -1 بود، چون باید برعکس باشه دیگه. اون دارم می‌نویسم، حالا لزومی نداره بنویسم چون هر کلشو برگردم، ولی حالا من می‌نویسم ایندکس و منها مساوی 1ش. آها، حالا این شرط رو باید ببین برای اینم بنویسیم. این دیگه یه خطی نمیشه نوشتش، اینجوری باید. اینم از این دیگه احتمال زیاد کار میکنه. اینا 22 20 البته لنشه، لن ایندکس نیستش. میتونم بگم لن منهای 1 شده که مساوی ایندکس شده دیگه. ایندکس از 0 شروع. درست. 21 19 17 15 13 11 9 7 5 3 1. چون که ایندکس از 0 شروع میشه بعد منهای 1 میشد لنش. تعدادش بعد منهای 1 میشد. من درست میکنم. اگه دیفالت بدم، دیفالت کار میکنه. یعنی مثلا -1 نظر مثلا ننویسمش هم میشه، ولی مثلا بگم 1 3 5 داره کار میکنه. ولی اگه -1 بذارم از آخر به اول که لزومی نداره اینجوری باشه، ولی خب ما نوشتیمش چون قراره اول تا آخر کلشو برگردونه، ولی ما اینجوری نوشتیم. حالا میشد بهترش هم کرد. شاید مثلا بیاد کاربر بگه که میخوام 3 تا بره جلو، تو هر 3 تا چیز باشه، ولی خب میتونم اونم بنویسم. شاید بیاد مثلا میگه 2 تا بره جلو دیگه. این لازم نیست چیز بنویسیم، الیف بنویسیم. در غیر این صورت شاید مساوی یه چیز دیگه ای بود کلا 2 3 4 3 تا بره جلو دیگه. ایندکس رو به علاوه مساوی کنه با اسپید. اسپید مثلا 3 تا بعد ایندکس 3 تا بره جلو دیگه. چون که اگر این مثلا بشه 3 تا، هی 3 تا میپره جلو. یعنی اگه من الان بیام، البته اینو باید اینو کنترل سی کن یه بالا، اینو برای اینم باید بذارم. درست. که اگه مثلا گفت 2 تا برو جلو، هر 2 تا رو بیا چک کنه دیگه، نه یه دونه رو جلو کنه. چون 2 تا همه رو میگه، چون منم همه رو پشت سر هم گذاشتم. خب درسته. 1 3 5 افاس ببینیم. درسته. 0 1 این یکیه. 2 3 درست کار میکنه. اینا همینجا نمیشه. فکرم خیلی طولانی شاید میشه راحت فهموندش. الان اگر -1 باشه از آخر میاد به اول، اگه 1 باشه یه دونه میره جلو. البته میتونستم یه دونه بنویسمش الکی ستش کردم، چون یکم یه عدد دیگه بالاخره بشد ایف و الیف داد. ولی خب الان ما 3 تا نوشتمش. میتونستم مثلا بکنمش مساوی چیز بود. آره میشه. اینا اگه پاکشم کنم هم میشه دیگه. کدمون تمیزترم در میاد، لازم نیست الکی چیزش کنیم. این 2 تا رو پاک کن. اینو بکنش ایف. درسته. اگر مساوی -1 بود، منها مساوی 1ش کن. در غیر این صورت هر چی بود به علاوه اسپیدش کن. اسپید چون میتونه 1 هم باشه دیگه، لازم نیست 3 تا خط بنویسم الکی کدمو طولانیش کنم. اینجوری میشه. بازم ران بگیرم داره کار میکنه همونطور که میبینید و امیدوارم این ویدیو خوشتون اومده باشه. بازم این فانکشن نویسی داریم. یوهویی زده بود به ذهنم که این کدو بنویسم. چیزی جالبی هم هست که واسه بتونیم کل ایندکس یه لیست یا یه استرینگ رو در بیاریم. و البته خود پایتون هم داره، ولی خب حالا من گفتم که خودمون بنویسیمش. و امیدوارم که خوشتون اومده باشه. اگه خوشتون اومد لایک کنید، خیلی خوشتون اومد سابسکرایب کنید، ما رو ویدیو منو شیر کنید برای دوستاتون اگه دوست داشتید. و همین بگید برای پارت بعدی چه فانکشنی بنویسیم. منم فانکشن جالبی به ذهنم برسه که بخوام بنویسم، ویدیوشو براتون میگیرم و همین کد جالبی هم شد.
هرچی تمیزتر بنویسیم بهتره دیگه. مثلا 3 تا بنویسم که چی بشه؟ چون که فقط -1 بعد منها مساوی 1 بشه دیگه. بعدش هر عددی باشه به علاوه مساوی اون عدده میشه دیگه ایندکس. یعنی مثلا یه دونه باشه به علاوه مساوی 1 بشه، 2 باشه به علاوه مساوی 2 میشه، 3 باشه حالا هر تا 100 و 1000 و فلان و اینجور چیزا دیگه لازم نبود خیلی طولانیش کنم، 2 خطی هم میشد نوشتش. و همین تا ویدیو بعدی فعلا خدافظ.